از ایستگاه‌های دور دور در دل تاریخ مکتوب و هنوز نامکتوب، مرسوم آن بود که سرنشینان همدوران این ترن زندگی خبرها را بی تبعیض با هم تقسیم می کردند. بعد ضرورت دروغ به نام مصلحت توجیه شد و رسید تا این ایام که اختیار آن که خبر چیست و چه باید بشنوند نیز از کف مسافران خارج شد. هفتم آبان ماه زادروز کوروش است. کوروش بزرگ که بزرگخوانیش نه توسط حکومت‌ها که از سوی ملتی است به نام ایران، که خود را مفتخر به داشتن این فرزند دانسته. ملت ایران که مباهاتش در میان همه ملت‌ها و در همه اعصار به داشتن او بوده و همچنان هست. فرزندی برخواسته از خاک ایران و خفته در همان خاک پاک با نام کوروش، که عنوان بزرگ را نه برای فتوحات و جنگاوری بل برای اندیشه و آگاهی و خرد و نبوغی به دست آورده که او هزاران سال پیشتر در ساختن بنیاد یک ملت راستین نشان داد و بدان عمل کرده و ترسیم خطی برای آینده که عافیت بشریت در قرون بعد از او بدان وابسته است. درک پدیده‌ای زاییده با انسان و انکار شده از سوی انسان در همه قرون و اعصار، که امروز روی کاغذ حقوق بشرش می‌خوانند و هنوز و در این عهد نیز انگار حکومتچیان جهانی از درک معنای والای آن که بقای بشریت به آن وابسته است گاه عاجزند. گاه و بسیار هم با همه ادعا در مورد این مثلا حقوق بشر، وقتی پای نفع و سود آنی به میان می آید، به عنوان جنسی تجملی و تزیینی به آن می نگرند و نادانسته تیشه بر این بشریت شکننده فرو می آورند. برگردیم به ایران. با همه اعتبار کوروش بزرگ میان نه فقط ایرانیان که در میان باخردان و انسانهای فریخته و آگاه در سراسر دنیای ما، وقتی به تقویم تراوش کرده از سوی حکومت آخوندی ایران مینگری، نشانی و اثری از این بزرگ بزرگان تاریخ ایران و تاریخ بشر در آن نمیابی. هرچه روز و سال روز و اکثرا سال مرگ بر تقویم ایرانی وصله شده، با نامهاییست که پیشوندها و پسوندهایش بعد جملگی محدود می شوند به صلی الله و علیها و راحل و خلاصه ولدزالین معروف. جریان چیست؟ گرفتاری شما و ترس شما با مایه های مباهات یک ملت که حالا شانس آوردید و شما را به صدر اونها قرار دادن چیست؟ بالاخره تکلیفتون و تکلیف ما را روشن بفرمایید که آیا همچنان معتقدید ملت فدای امت و ملیت فدای دین؟ آیا دین شما با ملیت
مغایرت دارد. دینی که به هر حال 1400 سال پیش به گردن این ملت گذاشتند و این ملت هم بالاخره گفت که حالا که اصرار دارید و اونم با ضرب شمشیر و بد جوری هم، بسیار خوب. اما اگر فلسفه گفتار نیک و کردار نیک و پندار نیک را خودمون حفظ کنیم، برای ما فرقی نمی کنه که اسم دین ما چه باشه. از این خوان نعمت بخورید و ببرید و ببرید، اما در مورد ملیت ما گستاخی نفرمایید. انگار قرنها هم از سر ناچاری مراعات کردید تا 39 سال پیش که دبه در آوردید. برحال در همین ایام فتح دوباره ایران هم وقتی قضیه جنگ پیش آمد دیدید که ریشتون در گروه ملت است و نه امت. کسی برای دین خودش رو روی مینهای یک همدین نمینداخت. برای ایران بود نه اسلام. یادتون هست؟ امروز هم گمان بنده این است که شتر سواری دولا دولا حتی در همون صدر جاهلیتتون هم انجام شدنی نبود، حالا هم نیست. شما نمیتونید کوروش کبیر رو انکار بفرمایید و برای زیارت هر ایرانی از زیارتگاه واقعی و غیر تحمیلی خودش شرط و شروط قائل بشید و دست آخر بگیر و ببند و بعد جلوی همین ملت فریاد وامصیبت ها برآورید که بله ترامپ به خلیج فارس گفته خلیج عربی. این رو شما زمانی میتونید بگید که روز هفتم آبان خودتونم مثل بچه معقول و آدم شده دوش به دوش همین مردم به زیارت و دیدار کوروش بزرگ بروید. شاید تنفس هوایی که نفس کوروش در آن دمیده شما را نیز به راه راست که هیچ به راه راستر از این رهنمون شود. 2500 سال پیش یکی از فرزندان این سرزمین کوروش هخامنشی که به همان اندازه که متعلق به ملت ماست متعلق به تاریخ و عالم بشریت است کوشید تا با ایجاد تحولی اساسی در اصول حکومتی بیرحمانه جهان آن روز و با بنیانگذاری شیوه حکومتی تازه بر اساس احترام به حقوق و معتقدات افراد صفحه تازه‌ای را در تاریخ بگشاید. بسیار رهبران و متفکران و نیک‌اندیشان دیگر بعد از او به همین راهی رفتند که سیر تحول مستمر جامعه بشری به سوی کمال حاصل آن است. آرزو کنید که با همفکری و همگامی همه نیکندیشان جهان بار دیگر در عصر ما تاریخ ورق بخورد و صفحه تازه‌ای گشوده شود که در آن دیگر اثری از تاریکی ها از فقر و جهل و بیماری و گرسنگی از تبعیضها و از بی‌عدالتی ها نباشد. آرزو کنیم که فرزندان ما برای همیشه در جهانی فارغ از بیم و اضطراب به سر برند و در دیدگاه زندگی خیش چیزی به جز روشنایی و امید نداشته باشند. داد از محور تو خلخان دروزدن اقلیت شب 5 آبان اتوبان شیراز مرغ داشت اتوبان رو بستن هیچ کس نمیزنه طرف البته میزنه طرف دکتر ولی تقریبا 10 کیلومتر ترافیک فلان ایجاد شده. آفرین محور پاسارگاد کامل بستن یعنی محور ترانزیت رو انداختن از روی اقلیت کسی از روی ترانزیتی ها نتونه بره ترانزیت ها برن از روی اقلی مردم عادی رو دیجیلوشون رو بگیرن نداریم به سمت پاسارگاد.
من ایرانیم. من یک ایرانی هستم، ایرانی نسل بلوچ. ای تمامی وطی هم وطنان دعوت کنه که به تاریخ هفت آبان سال روچ مزنی کوروش شفاکی ملت خواهشمندون که سر بزرگ مردین کوروشی مزاره جمع بین با وطی اتحاد و همدلی یا باقی جهانیان نشنده جان فدا کنی به وطی کشورا. زنده باد ایران و ایرانی. من ایرانیم، من ایرانیم و از تیره بختیاریم، قشقایی و سیستان و بلوچستانیم، لور و کرد و آذری و تاتم، گیلکی و مازنی و ترکمن، تالشی و کرمانجیم، ارمنی و گرجی و خراسانی، آریاناییم. و ما یک ملتی، ملت بزرگ ایران. از همه شما هم میهنانم دعوت میکنیم که در روز هفت آبان سال روز پدر ایران زمین کوروش بزرگ بر سر مزار او جمع شویم و اتحاد و همبستگی ملت بزرگ ایران را به جهانیان نشان دهیم و این شعارها رمز هم‌آزادی ما در هفت آبان است. ما آریایی هستیم، همه ایران پرستیم، ایران دیار شاهان، جانم فدای ایران. ایران وطن ماست، کوروش پدر ماست. بله، آرشیو ملی آمریکا بالاخره بعد از 54 سال که از قتل پرزیدنت جان اف کندی در نوامبر 1963 در شهر دالاس تگزاس می‌گذرد، به دستور رئیس جمهور 2800 سند بسیار محرمانه را در خصوص این بزرگترین توطئه قتل در قرن 20 منتشر کرد. اما با همه وعده هایی که دونالد ترامپ ماها بیشتر از این داده بود که پرده از اسرار قتل کندی برخواهد داشت و یا لاقل اون چرا که کشف شده و هرگز به گوش مردم آمریکا و دنیا نرسیده از صندوق اسرار، از صندوق خانه اسرار بیرون خواهد آورد، باز به اصرار دو سازمان، یکی CIA و دیگری FBI، حریف نشد. یعنی 300 سند دیگر رو که موجود است و خدا میدونه حاوی چه سر مگویی است که بعد از 54 سال بازم نمیشه بر زبون روند، همچنان در صندوق اسرار ماند تا بر گمان زنی هایی که سوژه هزاران فیلم و کتاب و مقالات تحقیقی بوده باز هم اضافه بشه و باز مردم بپرسند چیست این راز سیاهی که بعد از این همه سال باز نمیگذارند با آگاهی مردم برسه. میدونید جان کندی شخصیتی بود با محبوبیتی بیمانند در همه دنیا، حتی در بلوک کمونیست و در قبله اون شوروی، اونم در اوج دوران جنگ سرد. بنابراین این که مشخص بشه اون جنایت هولناک در روز روشن که رویای صدها میلیون از انسان و جوانها و نوجوانهای اون زمان را برباد داد کار کی بود و چه نیروهایی در اون دست داشتند انتظار دنیایی است و اینکه چگونه قدرت و نفوذی پشت این نیروهاست که متجاوز از نیم قرن بعد هم که دیگه احیانا خود توطئه‌گران اصلی هم در قید حیات نیستند، باز این صندوقچه اسرار باید ناگشوده بمونه. معمایی است حقیقتا دنیایی. جایگاهی که کندی در ذهن مردم دنیا داشت، مدارک مربوط به قتل اونو نه فقط متعلق به آمریکایی‌ها که متعلق به همه جهانیان میکنه. اما انگار ترامپ هم موفق نشد.
که همه حداقل اون اسنادی که موجود بود منتشر کنه. میدونید بعد از ترور پرزیدنت کندی، شخصی رو که ظاهرا یک عقل شعور درست حسابی هم نداشت به نام لی هاروی اسوالد دستگیر کردند و گفتن بله همین شخص یک تنه نقشه کشیده و یک تنه وسایل لازم رو تهیه کرده، یک تنه در دنیایی که مثل امروز اینترنت و راه‌های مبادله اطلاعات در دسترسی کسی نبود، همین شخص جلومبر از همه جزئیات، ساعت و مسیر و نوع اتومبیل سربازی که رئیس جمهور در اون قرار است بنشینه و از جلو کدوم ساختمون و با چه فاصله ای رد بشه رو بله ایشون خودش تنهایی نشست و کشف کرد و از جلو کدوم و اینکه اصلا کندی رو با چه گلوله ای از من ببره و این هم تهیه کرد و بعد با شلیک تک گلوله ای از مسافتی دور به سر رئیس جمهور اونو به قتل رسوند و بعد البته گویا یک تیر دیگری هم خراش کوچکی هم به دست فرماندار نالایق تگزاس وارد شد که گفتن این هم یک تیر بوده که دوباره همون شخص زده. حالا شما در همین دوره و با این دریای اطلاعاتی اگه واقعا سعی کنید بدونید که مثلا رئیس جمهور آمریکا با چه ماشینی از کدوم خیابون قرار است عبور کنه، محتملاً یا نمیتونید یا پلیس و FBI میان دنبالتون که آقا مرض چیست، شاید هم کتبسه ببرنتون. بعد یک تئاتر فوق موسک شروع شد به این ترتیب که کسی که مدعیان رئیس جمهور آمریکا رو کشته اومدن راحت از میان مردم عبورش دادن که از این زندان ببرنش به اون زندان. اون وقت یک هفتیر به کف با کلاه کابویی به سر به نام جک روبی مثل جن بوداده ثبت شد و آسفالت دست بسته رو جلو چشم همه و دوربین ماهی فیلم برداری با شلیک گلوله‌ای به شکمش به قتل رسوند. دادی بیداد چرا کشتی؟ ما میخواستیم ناسلامتی از توطئه قتل رئیس جمهور آمریکا با خبر بشیم، اما نمیدونیم که چطور کت بسته اونو آوردیم جلو تو که از فاصله نیم قدمی راحتش کنی. خود این آقای جک روبی که صاحب دو تا نایت کلاب گفتن هست گفت که بله خونش به جوش اومده بوده و انتقام خون کندی رو گرفته. او که با اصرار همین داستان رو تکرار میکرد ظاهرا نمیدونست که با همه شیرین زبونی های که داره به خرج میده اسم خودمو هم در لیست رفتنی هاست که باید به نوعی سر به نیست بشه. آقای جک روبی هم گفتن در زندان سرطان گرفت و مرد. جالب است که در یکی از اسناد منتشر شده دیروز یادداشتی است از ادگار هوور رئیس معروف FBI که نشون میده شب پیش از قتل لی هاروی آسفالد به دفتر FBI در دالاس تلفن شده بوده و اطلاع داده بودند که میخوان لی هاروی آسفالد رو بکشند. با این همه اینو نادیده میگیرند و به عنوان انتقال آسفالد از این زندان به اون زندان او رو در معرض سوء قصد جک روبی قرار میدن تا این سوال همیشگی رو برای نسلها باقی بگذارند. البته از همون روز نخست هم کسی باور نکرد که آقا داستان قتل کندی اونقدر ساده باشه. در اون ایام در اثر فشار شدید افکار عمومی که نمیتونستند این قصه رو به جای حقیقت بپذیرند و از اونجا که بیم حقیقتا شورش عمومی جوانای آمریکایی میرفت، کمیسیونی درست شد به اسم کمیسیون وارن به سرپرستی سناتور وارن و گفته شد که آقا این کمیسیون دیگه مو رو از ماست خواهد کشید و با همه امکانات موجود به دنبال کشف حقیقت خواهد رفت. نشون به همون نشونی که بعد از ماها که کمیسیون وارن به تحقیق مشغول بود و همه منتظر که راز قتل کندی رو کشف خواهد کرد و قاتلین و توطئه‌گران به سزای خودشون خواهند رسید، سرانجام کوه موش زایید و گزارش کمیسیون وارن همون خط داستان موسک رو کم و پیش تایید کرد و در پایان اون گزارش قطور اما کم محتوا تاکید شده بود که آقا راحت و تخت بگیرید بخوابید و بدونید که لی هاروی آسفالد
خودش یک تنه همه اون کارهایی رو که گفتند به تنهایی انجام داده و اون هم که مرحوم شده و تحقیقات تموم است. اتفاقا در یکی از اسناد منتشره دیروز که مربوط به اف بی آی است، گزارشی است از سوی یک مأمور مخفی اف بی آی در شوروی که در اون گفته شده سازمان اطلاعاتی شوروی ظاهرا به اطلاعاتی دست یافته که نقش لیندون جانسون معاون و جانشین اون رو در توطئه قتل کندی نشون میده و همکاری او با راستگرایان افراطی و نژادپرست آمریکایی در اون توطئه وسیع، که خب البته روس ها هم ظاهرا اون رو به صندوق خانه اسرار خودشون فرستادن تا از چشم آدمیان دور بمونه. اما سوال اینجاست که با این همه اسرار ناگفته که 300 مدرک اون فقط در آرشیو ملی موجود هست و هنوز اجازه انتشار بعد از 54 سال نیافته، آیا انتظار میره کسی باور کنه که مثلا داستان اصلی فاجعه 11 سپتامبر همون طوری باشه که گفته شده و پروندهش رو خبر کردند؟ و یا همین مثلا انقلاب ولایتی 57 که به خورد ایرانیان داده شد حکایتش به همین سادگیه؟ نجف، پاریس، تهران، خلاصه میشه که شاه دیکتاتور تلگرافی، سرعت تغییرات زیادی تند، اقتصاد خراب، فساد زیاد، مردم آسی، دیکتاتوری و تشنه آزادی انقلاب. آقا دلیل چی است؟ میگه ما خودمون تو خیابونا بودیم دیدیم. آقا چه دیدی تفلک؟ کجا رو دیدی؟ غیر از چند تا بیخبرتر از خودت کیو دیدی و چرا دیدی؟ قضیه این است که هر کس که در این داستان تراژدی مضحک حقیقتا شک بکنه، یک عنوان دایجان ناپلون رو بر پیشونیش میکوبند، اونم به زمینه یکی از اون نگاه ها عاقلان در صفی که فقط یه عکس تمام رخ از حضرات رو کم داره که آدم بده قاب کنند. نمیدونم اگر همین سریال دایجان ناپلون رو که البته نخوندن که اهل کتاب نیستند، اگر ندیده بودن اینها برای تنبلی ذهنی و دنبال حقیقت نگشتن چه بهانه‌ای برای خود و دلسردی بقیه از جستجو پیدا می کردند. دوستان همسفر، اگر بعد از 54 سال که از قتل رئیس جمهور آمریکا می گذره هنوز مردمان تشنه یافتن حقیقت در خم یک کوچه ماندند و حتی توانایی دسترسی به منابع اطلاعاتی خودشون رو که متعلق به خودشون هست ندارند، انتظار دارید حکایت فتنه‌ای که تاریخ ایران و منطقه رو در سال 1357 واژگون ساخت کسی بیاد و مثل راحت الحلقوم تقدیم من و شما بکنه؟ آیا همچنان اصرار دارید که ما شدیم دایجان ناپلئون؟ از آن ایستگاه تا این ایستگاه، مثل همه دیگر رفتنها که خبر نمی کنه، دو تن از بازماندگان دوران عزت و آسایش و مهمتر از همه دوران تعادل و سرخوشی ایرانی ها، یکی در ایران و یکی در غریبستان، از جمع ما رفتند. در ایران ابراهیم آشتیانی، بزرگی از روزهایی که فوتبال ایران اوج خودش را آغاز کرده بود و یاد او یادآور سرخوشی جوانی و فضای تکرار ناپذیر ورزشگاه امجدی بود، و در غریبستان رسول ارونقی کرمانی، از جمع قلیل روزنامه نویسان کهن و پناه برده به غریبستان که دور از روزنامه رسی در مؤسسه‌ای با همه امکانات وسیع فنی و مادی اطلاعات در غریبستان هم قلم را زمین نگذاشت و با امکانات اندک آن به روزگار نویسی تا آنجا که جسم بیمار و روح خسته اجازه داد پرداخت. این دو ظاهراً از دو دنیای جدا بودند، حتی هم نسل نبودند. یکی
آشتیانی رو میگم، هم دوره من و دیگری رسول ارمنقی کرمانی که نه هم دوره که هم روزگار ما بود. ابراهیم آشتیانی و ارمنقی کرمانی در دو دنیای جدا نیز چشمت روزگار بستند. اما اشارتی شاعرانه در مرگ تقریبا همزمان آنها، تعلق هر دوشون به یک دوره عزت و سرخوشی و احساس ایمنی ایرانیان با همه ایرادهای اون دوران که در حکم نمک زندگی بود نه پایان آرزوها. مرگ همزمان این دوی، یکی اهل قلم و یکی اهل ورزش، برای من نیز که خبر رفتنهای بی بازگشت را می شنوم اشارهی و شباهتی تلخ داره. در نیمه راه متوقف شدن، یا بهتر بگم متوقف ساختن ملتی به دست خود، هنگامی که هنگام پروازش نزدیک بود اما خود نمی دانست. ابراهیم آشتیانی با اون چهره جذاب و نجیب که نامش ولوله و غریب جمعیت روبروی جاگاه امجده رو بیاد من میاره، که با حرکت نفوذی این مدافع راست شروع می شد و با اون یک دوی معروفی که او با علی پروین انجام میداد، این غریب اوج می گرفت و با سانتر آشتیانی که به عنوان یک بک نفوذی مدرن همچون گوش راست عمل می کرد و روی دروازه حریف خطر ایجاد می کرد تکمیل می شد. آلن راجرز مربی انگلیسی اون زمان تیم پیکان و بعد پرسپولیس به خوبی دریافته بود که آشتیانی یک مدافع کمیاب و نامعمول تا اون زمان در فوتبال ایران هست که میتونه با استقامت بدنی و قدرت کم نظیر دوندگی و تکنیک پیشرفته و تسلط روی توپ، اون نقش پیستونی مدافعین تیم معروف انگلیس در جام جهانی 1966 رو همراه با هافبکی تکنیکی و بی‌نظیر مثل علی پروین در فوتبال پیکان و معالن تیم ملی ایران ایفا کنه. آشتیانی رو باز به یاد میارم از دوران ورزشی نویسی من در مجله تهران مصور، و ابراهیم آشتیانی که برای مصاحبه به دفتر مجله آمده بود بدون تکبر، با تواضع و گرمی و خوشرویی که آدم را شیفته او میکرد. در همون سال قهرمانی پیکان در مسابقات باشگاهی و بعد قهرمانیشون در جام دوستی، در مجله تهران مصور از آغاز فصل فوتبال ما آمدیم کار گزینش آقای فوتبال رو شروع کردیم، که در اون گزینش هفته به هفته بزرگان فوتبال ایران مثل فکری، جدی کار، امیراصفی، کوزه کنانی هم این بنده رو با صمیمیت و وسواس بسیار یاری دادند. در پایان همون فصل ابراهیم آشتیانی یکی از سه نفر صد نشین گزینش آقای فوتبال ما بود. دو نفر دیگه علی پروین بود و حسین کلانی. در سالهای تحصیل در اینجا همچنان از احوال فوتبالیست‌های ایران با خبر بودم و اوج آشتیانی و تیم ملی رو تا رسیدن به جام جهانی 1978 آرژانتین تعقیب کردم، تا هنگام سقوط ایران در حادثه نامعقول و نامبارکی به نام انقلاب ملتی که خوشی زیر دلش رو زده بود و فوتبال ایران که درست در میانه جهشی بلند متوقف که هیچ سرنگون شد، من به همراه با اون ابراهیم آشتیانی، کلانی، قلیچخانی، کاشانی، وطنخواه، کارو حقوردیان، همه و همه اونها که در التهاب جاهلانه حکومتی‌ها در ایران به وجود آورده بودند، حرفه رو که میشناخت، تنها حرفه رو که میشناختند و بلد بودند رو به ناچار رها کردند و بعد از سکوت چند ساله و سرگرفتن نیمبند فوتبال در ایران هم حداقل دیگه اون بزرگان
به عنوان بازیکن مطرح نبودند. به طور زود هنگام و ناهنگام روزگارشون به سر رسیده بود. انگار دستی به نام جهل 57 اونها رو دست جمعی بلند کرده و گذاشته بود روی خط پایان. اما رسول ارونقی کرمانی از تبار روزنامه‌نگاران کهن بود که هنر ارتباط با مخاطبش رو از راه قلم و عکس در چارچوبی به نام مجله بلد بود و خوب هم می‌دانست. اما بخشی از کار حرفه‌ای او که برای من بیان که اون رو در اون زمان بشناسم و از دوردست شهر کوچک ما داراب جذابیت داشت، هنر پاورقی نویسی ارمنقی کرمانی بود که در اون موقع مطمئن نبودیم چگونه حتی باید اسمش رو تلفظ کنیم. احساس همین بود که او زندگی و رویا و حتی فانتزی و آرزوهای مردم رو، مردمی رو که میشناسته رو، به جای روی صحنه تئاتر یا پرده سینما با داستانهای پاورقی‌هاش در تئاتر ذهن مخاطبین خودش که بیشتر هم جوانها و نوجوانهای روزنامه خان اون دوران بودند تجسم میبخشه. تلخ نویسان موسوم به روشنفکر اون زمان گاه از ارونقی کرمانی خورده میگرفتند که حکایاتش احساساتی و منحصراً عاشقانه و حادثه‌ای و خالی از اون سیاه‌نگاری های مرسوم خودشون در نوشته ها و سروده های اغراق‌آمیزشون است که امروز که شما نگاه کنی میبینی بیشتر حکایت سرقت از آثار نویسندگان ممالک دیگه، مخصوصا آمریکای لاتین، از محرومیت‌های مردان و زنان خودشون داشت تا اینکه راجع به حکایت ایرانیان و مشکلات مخصوص ایرانی ها باشه. اما باز امروز که نگاه میکنی میبینی پاورقی های ارونقی بازگوی زندگی، امیدها و آرزوها و حتی ساده اندیشی های مرسوم عصر جوانی بود، برای جوانی که هنوز مخافت دین زورکی و تظاهر اجباری به دینداری، اون هم از نوع پسمانده و گندیده عصر جاهلیت رو تجربه نکرده بود. جوانی که نوع دین یا حتی بیدینی کنار دستش براش حتی سوال نبود، چه برسه که مهم باشه. نوجوان مخاطب او که گزارش به کمیته و پاسدار و بسیجی و گشت ارشاد فضول در همه امور نیفتاده بود، اون که هرگز شاهد هجوم کماندوار پاسدار و کمیته چی بی فرهنگ به خانه به بهانه یافتن مشروب و گیرنده ماهواره و تحقیر پدر و مادر نبود، جوانی که صدای گلوله رو در حافظه و ذهن خودش نداشت، چه برسه به اون که 8 سال عمرش رو در جنگ و مخافتهای جنگ گذشته باشه. جوان خواننده نوشته ارونقی کرمانی جوانی بود که عشق براش هنوز حکایت آشکار و پذیرفته شده جامعه بود، نه اون که در پستوی خفای حاصل حکومت مذهبی تمامتخواه به صورت دهنکجی یک نسل به حاکم زورگو مفهومش کلاً تغییر یافته باشه. توفیق آشنایی رو در رو رو با این مرد محجوب و کم سخن اما خوشنویس در غریبستان یافتم و تلاش او برای ادامه کار در تنها حرفه‌ای که بلد بود و میدونست در شهر اقامت مشترک خودمون، یعنی این واشنگتن، میدیدم. و سالها که میگذشتند و چه زود هم گذشتند، رسول ارونقی کرمانی در این غریبستان به کهنسالی و بیماری رسید بیان که بتونه دوباره در تئاتر ذهن جامعه‌ای که میشناخت و در اون زاده شده بود حکایتی تازه رو تصویر کنه. گذر از این سیاه سالها برای دیدن پایان این شب تیره و روشنایی سپیددم نیاز به عمری درازتر داشت و دیرپاتر از این عمر. اما برای نقل حکایت زندگی حرفه‌ای آقای کرمانی، ارونقی کرمانی، حقا از پیشکسوت و پیر دیر و آگاه روزنامه‌نگاری ایران حسین سرفراز مدد خواستم که با حافظه شگفت‌انگیز و بی‌زوال خودش تاریخ زنده روزنامه‌نگاری ایران است
و عمر گرامیش دراز باد. فقط عرض کنم که به من اطلاع دادند که روز یک شنبه یعنی پس فردا مجلس یادبود آقای ارونقی کرمانی در هتل هیلتون مکلین بعد از ظهر یک شنبه 2 تا 5 بعد از ظهر برقرار خواهد بود. به صحبت‌های آقای سرفراز گوش کنید. شادروان رسول ارونقی کرمانی، همکار نازنین ما که از دست رفت، اگرچه پسوند فامیلیش کرمانی هست و اتفاقا هیچ ربطی به اون منطقه کرمان نداره و یک آذری و ترک ششتون و متعلق به یک منطقه به نام ارونق در خود آذربایجان است، کار به اصطلاح روزنامه‌نویسی را از 15-16 سالگی در تبریز شروع کرده. بعد از در اوایل دهه 30 میاد تهران، درس میخونه، دانشگاه میره و همون ایام شروع میکنه به قصه نویسی. به گمانم مقارن همون زمان یک روزنامه در ایران منتشر شد به اسم پست تهران، مربوط به محمد علی مسعودی، عموزاده عباس مسعودی. فکر میکنم کارشو از اونجا شروع کرد ارونقی، بعد به مؤسسه اطلاعات رفت و قبل از اینی که معمولا هر کس به اطلاعات میرفت اول جذب روزنامه میشد، ولی رسول مستقیما به مجله اطلاعات هفتگی پیوست و یک دوره اونجا به عنوان قصه نویس و حتی گزارشگر شروع به کار کرد، ولی خیلی زود در زمان سردبیری آقای مهندس کردبچه معاون سردبیر شد و کردبچه خودش از ستونهای اون زمان اطلاعات بود. دیری نگذشت که جوانم بود و کردبچه از اطلاعات هفتگی رفت و ارونقی سردبیر شد و یک مدت طولانی، یعنی از اواسط اگر اشتباه نکنم اواسط دهه 40 تا دوره 57 رسول سردبیر اطلاعات هفتگی بود. یه شیوه خودش داشت، ولی 100% در این دوره آدم موفقی بود. هم تیراژ زمان رکورد زمان سردبیری رو شکست در اطلاعات و هم تیراژ مجله آمد بالای 200,000 تا و حداقل من خودم سهمی داشتم به عنوان سردبیر اونجا. میدونم به دست آوردن یه همچین تیراژی یه معجزه است و باید یک ذوق‌های به خصوصی، یه تروک‌های به خصوصی به کار ببری که بتونی این حجم عظیم رو از خواننده جذب کنی. البته امکانات تکنیکی چاپ که در ایران آمد و اطلاعات هفتگی هم اطلاعات جوانان میتونستن تابلوهای رنگی چاپ کنن، پوسترهای رنگی چاپ بکنن از ورزشکارا و هنرمندا، این هم البته کمک میکرد به این موقعیت. ولی حقا در اطلاعات هفتگی یک قصه های خود ارونقی هم سهم زیادی داشت در جذب خواننده. من این نکته راجع به اطلاعات هفتگی عرض کنم که میدونی اطلاعات هفتگی از شروعش از دوره رضا شاه بوده، یعنی اواخر دوره رضا شاه، و اون زمان مجله نویسی در ایران یکی به این صورتی که اصطلاح مردم پسند و سرگرم کننده و اینا یه امر ناآشنایی بوده. نشریات بیشتر وجه سیاسیشون قوی بوده و مجله اون موقع اگر معدودی داشتیم بیشتر مجله های پژوهشی بوده، مثل مجله وحید، اینا که مربوط به اون دوره هست. ما مجله‌ای که بخواد به هدف سرگرمی منتشر بشه
پیش از اطلاع دفتگی نداشتیم. در اون دوره یک آقای علی جلالی و مهندس کیوان و مجید دوامی که جوان بودن هر ستاشون، این ستا در اطلاع هفتگی پایه یک نوع نشریه مردمی و مردم پسند که به یه نوعی دیگه اینجا میگن انترتیمنت به این میریزن و این یه سنت میشه در اطلاع هفتگی. و رسول بیشتر از هر سردبیری دیگه در اطلاعات این سنت رو بهش بها داد و زنده کرد و حقا باید بگم زمینی که خب به هر حال مطالب مردم پسند داشت هیچ اخون وجه ابتذال در کار ارونقی دیده نشد. حالا یه جنبه غیر از کار سردبیری مرحوم ارونقی کرمانی، مسئله پاورقی نویسی، این آدم اون آمده بود ادامه راهی رو میداده که فرض کنید حسین قلی مستعان و منوچهر مطیعی و عرض کنم اینا داشتن یا دکتر صدرالدین الهی داشته انجام میداده. توی اون مورد تا چه حد میشه این کارش رو با روزنامه نویسیش به اصطلاح همتراز دونستون ها؟ ببینید این نوع قصه نویسی صرف نظر مستعان که سابقه بیشتری داره، بعد برگردیم به جواد فاضل، یعنی در حقیقت جواد فاضل هست که این نوع نوشتن رو میارد به عرصه مطبوعات و مورد توجه قرار میگیره. این نوع خب در همون زمان یا یک کمی دیرتر و زودتر مستعان هست و نسل بعدی یا چیز گروه بعدی بعد رفت سراغ دکتر الهی، منوچهر مطیعی و حتی گاهی مثلا اسماعیل مدنی و اینا یا جمشیدی به صورت کمدی طنز می‌نوشتن یا جمشید وحیدی. آره ولی پاورقی نویسی در خود اطلاعات در نوار ری اعتمادی رو فراموش کرد، هر دوتاشون، اون در اطلاعات جوانان و رسول در اطلاعات هفتگی. رسول پابند به همون سنت پاورقی نویسی که در حقیقت میشه گفت پیشتاز همه و بزرگ مهمترین همه هم مستان هست. این یه فرمول ساده بود که رعایت میکردم، فرمایش حافظ که عشق آسان نمود اول ولی افتاد مشکل ها. داستان ها به هر حال از این جنبه عاطفی شروع میشد، بعد دیگه هم افتاد مشکل های حافظ. ضمن این برشمردن مشکلاتی که در رابطه دو تا آدم به وجود می اومد، خانواده ها می اومدن، دوستان می اومدن و پروار می دادن به قصه، می شد مشکلات اجتماعی، کمبودا، مسائل دیگه هم که در متن جامعه وجود داشت توی این داستان ها آورد. به هر حال قصه های رسول به نوعی مورد توجه بود که حداقل اگر اشتباه نکنم از روی قصه های اون دو تا فیلم ساخته شد. امشب دختری میمیرد بود؟ بله، اینا به هر حال دو تا فیلم ساخته. بله، این یکیش بود، یکی دیگه الان خاطرم نیست، ولی مشخصا همین از این نظرم اون به اصطلاح جان مایر داشت که بخوام بهش توجه بکنم. در حقیقت این عمر به اصطلاح گرفتن این پاورقی ها از زمان آفت و اینها بگیرین تا به خدا من فاحشه نیستم و نمیدونم تا برسه به زنهای وحشی آمازون و بعد، اما مثل این که آخرینی که به اصطلاح قبل از اینکه بتونه سریال های تلویزیونی موضوع صحبت مردم بشه همین دو امشب دختری میمیرد بوده. بله همین، این اینا همه مجموعه ما به یه زمان از تعلق دارم، یعنی میام از اواخر دهه 40 و بعد باره دهه 50 میشیم که با اومدن تلویزیون اینا دیگه کم رنگ شدن. ولی یه چیزی راجع به پاورقی نویسی این است که مستعان همیشه پایگاهش ترامسور بود دیگه و یه موقع به هر دلیلی که
البته میدونم ولی حالا مفصل است. همکاریشو با ترامو سفر قطع کرد و ترس و باهمه عجیبی که خب دیگه ترامو سفر تیراژش سقوط خواهد کرد. اینجا بود که چهره صدرالدین الهی پیدا شد، یعنی الهی با نوشتن پاورقی موطلایی شهر ما و تابوت حسد و بود. این پاورقی هایی که نوشت نه تنها هیچ تأثیری رفتن مستعان در ترامو سفر نکرد، بلکه داستان عجیب اینه که به مجردی که مستعان از ترامو سفر بیرون اومد، سپید سیاه، روشنفکر و امید ایران هر دو رفتن سراغ مستعان و اگر اشتباه نکنم سپید سیاه دو تا پاورقی ازش گرفت، روشنفکر یه پاورقی، امید ایران هم یه پاورقی و هیچ کدوم از اینا نگرفت، هیچ کدوم تمام این پاورقی نگرفت. آروم آروم ارتباط مستعان قطع شد. حالا اگه یک گذر تند بزنیم برای ختم کلاممون، شما دوره آخر ارونقی رو هم شاهد بودید، یعنی موقعی که میخواد در غربت در غریبستان دیگه روزنامه نگاری به سبک اون امکانات روزنامه اطلاعات و مؤسسه اطلاعات دیگه نیست، باید نوعی روزنامه نگاری، نوعی روزگار نگاری ده. کرد و از این دوره این به اختصار ببینه عرض کنم که این عشق ارونقی به نوشتن این است که راهاش نکرد و در حقیقت میشه گفت 65 سال بیشتر از 65 سال از تبریز تا آمریکا تا واشنگتن این قلمه رو زمین نذاشت. اوائل ما هر وقت با هم میدیدیم بحث اون این بود که چجور میشه یه نشریه را انداخت و هنری که کرد ارونقی این بود که تونست در فضای واشنگتن که فضای اقتصادی و بیزنس بسیار محدود هست، با همین بیزنس های بسیار کوچک از نظر تعداد آگهی زیاد بگیره با پول کم که بیش و کم بتونه خرج و دخل بکنه و مجلش هم مجانی بده به خواننده و از این بابت ارونقی تو این منطقه پیشگامه، چون اول اون بود که به این شیوه شروع کرد به کار و در هر چی که بود سوا از جنبه مادیش اینه که رسول رو راضی نگه داشته بود که تا آخر ماهای زندگیش در کنار عشقش زندگی میکرد و هر روز صبح بلند میشد میرفت دفترش، حالا کار کم کار زیاد دوستان کمکش میکردن ولی احساس میکرد هنوز با اون دنیاش فاصله نگرفته و نزدیک به اون دنیایی که همیشه در رویاش بود. ممنونم از شما. تصادف کرده اید و نگرانید که تکلیف اتومبیلتان چه خواهد شد؟ آیا تعمیر آن به نفع احسن انجام خواهد شد؟ دیگر نگران نباشید، چرا که CBS Auto Body Shop با سالیانی تجربه و تیم مجرب کارآزموده و زبده خود زیر نظر دیوید ابراهیم پور مدیریت CBS Auto Body Shop اتومبیل شما را در اسرع وقت به شکل اول خود باز می‌گرداند و در این حال یک رنتکار برای شما در محل تصادف و یا هر کجا که هستید ارسال خواهد کرد و همچنین اتومبیل شما را در محل تصادف تو خواهد کرد. CBS Auto Body Shop مورد تایید بسیاری از کمپانی‌های معروف اتومبیل سازی و نامی شناخته شده در بازسازی و تعمیر اتومبیل شما. دیوید ابراهیم پور هستم، مدیریت CBS Auto Body Shop. از شما دعوت می‌کنم هر مشکلی درباره تعمیرات ماشینتون دارین با ما در تماس باشین و ما یارو همراه شما خواهیم بود. CBS Auto Body Shop نامی شناخته شده در بازسازی و تعمیر اتومبیل شما. دوره آموزش کاربردی ویندوز 10 محصولی از مؤسسه آموزشی همتک،
این مجموعه آموزشی ویدیویی به زبان فارسی و با بالاترین کیفیت ممکن به صورت بلوری و یو اس بی درایو قابل تهیه می باشد. برای اطلاعات بیشتر و یا سفارش دوره به وبسایت همتک به آدرس www.hamtak.academy مراجعه کنید و یا در ساعات اداری به وقت کالیفرنیا با شماره تلفن 949-449-3781 تماس بگیرید. اینریش فاینانشال با مدیریت آریان اقبالی، بنیانگذار اولین شرکت تخصصی کردیت ریپر و دیت ستلمنت در جامعه ایرانی. افزایش کردیت اسکور و حل مشکلات کردیت و ستل کردن وام‌های دانشجویی در کوتاه‌ترین زمان فقط با متخصصین کردیت ریپر اسپشیالیست. برای ترمیم و تسهیل کردیت و ستل کردن وام‌های دانشجویی خود تنها و تنها به دفاتر کردیت اسپشیالیست پناه ببرید. 800-685-7120. هفته پیش عرض کردم که رئیس مجلس اسلامی اینقدر به ملیت ایرانی واقعا احترام میگذاره که میاد میگه ایرانی ها هیچی نبودن قبل از اسلام و این مش مردم وحشی بودن، هرچی ها گرفتن از اسلام بوده. اما همون مردمی که این شخص ادعا میکنه که هیچی نبودند و این مش مردم وحشی بودن، هیچ تمدنی نداشتند، از دست تعداد زیادشون پارسیانی بودن که از دست این تا از دست مهاجمین در میرن به هندوستان پناه میبرن و در گاجرات اینها ساکن میشن. آمیتاب باچان هنرمند بسیار بزرگ و معروف هندی، ببینید در مورد اینها چه میگه. In 1982, when I was critically injured during the shooting of a film, the doctor that gave me a new life was a Parsi, Dr. Udvania. His forefathers belonged to this place, Udvana. This is Udvana, the Parsi world headquarters. There's a fascinating tale of when the Parsis first came here. 1200 years ago, when they landed in Gujarat, they expressed a desire to settle in the land. So the local king asked them, "How will you mix with the people here?" And the Parsis replied, "Like sugar in milk, we shall further sweeten your culture." And they kept their word. They came to Gujarat and became one with Gujarat. The holy fire of the Parsis has been burning for the last 1,000 years continuously. Breathe in this heritage, this rich history. Breathe in a bit of Gujarat. Thank you.
آجر خیلی شبیه با تزینات ساختمان‌های بابلی از دوره بابلی جدید مثل ایشترگیت و فکر می‌کنیم که این ساختمان از دوره کوروش کبیر هست قبل از داریوش. این قسمت که می‌بینید قسمت که سالم مونده و همه این ساختمان که پلان تقریبا مستطیل هست ساخته شده به وسیله آجر و خشت. قسمت داخلی دیوار از خشت، قسمت بیرونی از آجر. و این ساختمان خیلی مهم چون از بیرون آجر یک تزینات لعابدار داشتند. برای اونها که میخوان روز هفتم آبان ماه به زیارت آرامگاه کوروش بزرگ برن نوشته، میگه اینجا اتوبوس رایگان وجود ندارد، باید بنزین لیتری 1000 تومانی بزنی، اینجا صبحانه و نهار و شام مجانی نیست. سر جادم که میرسی تابلو اخطار نصب کردند که ورودی دارد. اینجا 24 ساعته باز نیست و ساعت بازدید محدود دارد، البته شایدم دستگیرت کنند. اینجا کباب سرخ نمی کنند. اینجا گشتی ها جلوتون رو می گیرند. اینجا کسی با تیغ خودشو خونی نمی کنه. اینجا کسی با قمه توی سرش نمی زنه. اینجا همه به نام میهن قسم می خورند. اینجا برای همه درود می فرستند. اینجا میادگاه عاشقانه. اینجا پایان بیگانه پرستی است. برای اینجا در هیچ رسانه ای تبلیغ نمی شود. آری، اینجا خیلی خیلی ساده است. نه گنبدی از طلا دارد، نه ناقوسی بزرگ که گوش دنیا را کر کند، نه مناره های بلند و آوازخوان و نه اتاق های طلاکاری شده که هر روز پر از پول شود و نه کسی به آن دخیل می بندد. مداح مرسی خون هم ندارد. اینجا از تمام این چیزها بی نیاز است. اینجا آرامگاه پدر من، پدر تو و پدر ایران است. حالا توجه کنید به حرفهای آقای رکس تیلرسون که در هند راجع به ایران زده. بفرمایید. That policy, as you know, had three important pillars to it. One is dealing with the nuclear plan of action. The second important pillar of that policy, though, was to deal with Iran's other destabilizing activities, their ballistic missile programs, their export of arms to terrorist organizations, and their destabilizing export of foreign fighters, involvement in the revolution in Yemen, Syria, and other places. And the third pillar, though, which, again, doesn't get talked as much about, is a support for moderate voices inside of Iran, that we know there are strong feelings and values inside of Iran that we want to promote in terms of one day the Iranian people
being able to retake control of their government. They live under this oppressive revolutionary regime, and we do not want to harm the Iranian people. Our fight is not with the Iranian people. Our disagreements are with the revolutionary regime. So with that context, as we are taking actions to impose sanctions on the regime, and in particular the Iranian Revolutionary Guard, it's our objective to deny financing capacity and to disrupt the activities related to these malign behaviors. It's not our objective to harm the Iranian people, nor is it our objective to interfere with legitimate business activities that are going on with other businesses, whether they be from Europe, India, or agreements that are in place that promote economic development and activity to the benefit of our friends and allies as well. We think that there's no contradiction within that policy, and in fact, we're calling on some of these same counterparties to join us in imposing sanctions on Iran's activities, and in particular the activities of the Iranian Revolutionary Guard Corps and their subsidiaries, to punish them for the destabilizing activities that we see Iran carrying out in the region. خب عرض کنم خب در تا اونجایی که در مورد در منگنه گذاشتن پاسداران و عرض کنم تو آخوندها بگن صحبتی نیست، ما با شما هم عقیدیم. فقط خواهش میکنم دیگه دنبال اون عناصری که باید جایگزین اینا بشن اینو بوده خود مردم بگذارید، اینو محبت بفرمایید که زیادی ممکنه خوشی زیادی زیر دل مردم باز بزنه. اما اجازه بدید، بعضی وقتا میگن در میان مناظراتی که خود این آخوندا و حاکمین با هم دیگه انجام میدن، آدم از چشمه های کلاهبرداری قانونی تازه ای آگاه میشه. این یک نمونهش هست. آقای رئیس جمهور، با جناب آقای جهانگیری در مناظره فرمودید که نقطه سیاهی تو پرونده ما اگه کس پیدا کرد جایزه داره. سوال، اولا نقطه سفید توش به ما نشون بدید. دو، جناب آقای رئیس جمهور، شما نفرمودید که بستگان نزدیک شما وقتی وام 400 میلیاردی با بهره 0% میگیرن این نقطه سیاه یا سفیده؟ آقای رئیس جمهور، نفرمودید وقتی توسط باند سرخی ها آقای دانیالزاده بدهکار چند هزار میلیاردی به شعبه بانک ملت امارات معرفی میشن، 1600 میلیارد تومان وام میگیرن با بهره 1%، اینو میارن در بانکی در چهارراه جهانگیر کودک سپرده میکنن با بهره و سود 20%، و بعد خونه 16 میلیاردی برای زن برادر شما آقای دانیال زاده دارن. خب خلاصه کردید، بره از توی دبی پول بگیره بیاره بذاره تو بانک ایران، وام میگیره بعد میاره میذاره تو بانک ایران، یعنی پولی که از دولت گرفته، وام گرفته از شعبه من دوبه، بیاد بذاره تو بانک ایران 20% وقت بهره بگیره، هیچ کاری هم نکنه. حالا این ببینیم کی واقعا مسئول این امورات بانکی است. ملاحظه کنید سپرده ها برگردونن و اعلام ورشکستگی کردن، اما در مورد مؤسسات دیگر هم این احساس ایجاد شده که سپرده گذاران برن و موجودی های خودشون از بانک ها یا مؤسسات مالی اعتباری بکشن بیرون. چرا این اتفاق افتاده؟ عرض کنم که بانک مرکزی بازپرداخت سپرده های مردم رو تضمین نمی کند، نه منابعی بر این امر دارد، نه وظیفه‌ای در این مورد دارد. این کلیتش در مورد بانک های دولتی، خصوصی، مؤسسات اعتباری مجاز، غیر مجاز صادق است. ببخشید یه بار دیگه ممکنه بگین؟ این کلیتش در مورد بانک های دولتی، خصوصی، مؤسسات اعتباری مجاز، غیر مجاز صادق است. اقبال پول مردم پس هیچ تضمینی نمیکنه، یعنی عبتن. مردم چجوری پس باید بانک ها اعتماد بکنن؟ هیچ بانکی در هیچ جای دنیا بدهی بانک به سپرده گذارا بانک مرکزیشون تضمین نمیکنه. ایوه امرم چایی بده. حقیقتا ایوال. حالا بریم ببینیم این عملیات قوار روبی، یعنی موقعی که پولای بی زبون مردم رو جمع میکنن و قوار روبی میکنن، ببینید که در حالی که مردم مشغولن سرشون، اینا گونی گونی دارن کول کردن و دارن میبرن همون جایی که باید ببرن. ببینید یک ماه بدن به آخوندها،
میلیاردها پول ازش در میارن. حالا ببینید این همه پول آخون تو خوابم میبینن با چهار تا روایت، فقط چهار تا روایت، من زار قبر الحسین فله سبعین حجا و عمره. اینجا هم ببینید، ببینید اینها رو سرگرم عزاداری میکنن، از پشت یواشکی گونی های پر از پول، نگاه کنید یواشکی گونی های پر از پول، سری اینا چهرهشون برنگردونن ببینن این همه پول داره میری بیرون. ملاحظه بفرمایید کجا امام در قید حیات میتونه این همه پول بیاره برای اینها. خب برای همین نکن اون یواشکی میگه سری میگه من حواسم هست که اینا رو بر نگردونن، شما سری برید بیرون. گونی های پر از پول با سرعت تمام از پشت سر این مردم به بیرون میره. این بنده خدا میگه من حواسم هست، شما برید. خب این بدون شرح هست دیگه. حالا شما ملاحظه کنید در مقابل این دزدیایی که انجام میشه از اون 1400 نمیدونم میلیارد یا این گونی و گونی که بر پولای قبار روبی رو میدزدند و اینها، هیچ آخوندی نمیاد معترض بشه. اما این یکی آخوند رو ملاحظه کنید، از شما ملاحظه کنید، این اصلا معتقدی که میگه اگر کسی در راه ولایت فقیه نباشه باید حکم آدم خاری در موردش داده بشه، یعنی باید اون رو خورد. یعنی ایشون معتقده که چون در زمان صفویان، در زمان شاه اسماعیل صفوی وقتی که آورد این دین اسلام شیعه رو آورد به ایران حاکم کرد، هر کسی که مخالفش بود برمداش مخالف این شیعه گری بود و هم داشت زنده زنده میخوردنش. حالا ایشون میخواد دوباره همون رسم تمدن اون زمان رو بار دیگه احیا بکنه که حقیقتا قابل ستایش هست از نظر خودشون، البته عرض کردم. اما باز در مورد، چون مرتبا این صحبت خلیج عربی و خلیج فارس میشه، صد بار هم گفتم باز هم میگم که اصل موضوع اصلا قابل بحث نیست. اما وقتی آدم میبینه که مؤسسات دولتی و مؤسسات ایرانی خودشون پاپس میکشند و به موقع نمیستن پای این حرف که آقا اینجا خلیج فارس هست، تکلیف چی؟ شعبه صادرات بانک دبی، ملاحظه کنید شعبه بانک صادرات شعبه دبی، ببینید چی نوشته. میگه Our branches information in Gulf region، یعنی میگه خلیج. آقا این پرژنشو کجا رفت؟ کجا قایمش کردی؟ بعد تو میرین توقع دارین که دونالد ترامپ حواسش به شما باشه، بر به ایران باشه، بگه پرژن گالف، بگه خلیج فارس. خب از این که بگذاریم برسیم به دوران سرخوشی که زمان جوانهای ایرانی، دوران سرخوشی که تجربه کردن، که من همیشه دوران پیش از انقلاب رو میگم، که همیشه غبطه میخورم که جوانهای امروز ایران و نسلهایی که بعدن آمدند چگونه از همین آزادی هایی که اون موقع به نظر هیچ میرسید، به نظر میرسید که این که اصلا، این اصلا روشه، این همه دارن، ولی نه همه نداشتن. ملاحظه میکنید که اول همه این آزادی ها رو گرفتند. ببینید که روزگار جوانهای ایرانی در اون موقع امثال بنده کجا میرفتیم، چه کار میکردیم. ببینید زهراش آسمون آفتابی بود و آبی، مینداختیم تو خیابون پهلوی و میرفتیم سمت تجریش. یه چاتانوگا بود با تراسش و بستنیاش، یه سورنتو بود با کیوسکیاش، میدون ونک رستوران ریویرا بود و کنارش هم زمین مینی گولف، کلوب شاهنشاهی، قصر یخ، گولینگ عبدو، بعدش یه رستوران برج بود و هتل دربند. عصرام
سینمای امپایر بود و آتلانتیک، رادیو سیتی و شهر فرنگ و شهر قصه، فیلم ایزی رایدر، راننده تاکسی، رومو و جولیت و ویالونزن روی بام. یه درایوین سینمای ونک بود که میتونستی تو ماشینت بشینی و فیلم ببینی. شبا هم کیکلاب بود و لابوهم، کوچینی تو خیابون کاخ، جایی که فرهاد میخوند و ما با صداش تانگو میرخصیدیم. آندرگراند تو کریم خان، لابیرنت توی بولوار الیزابت، پیشترفیچی که صبح ساعت 10 بعضی از کارمندا میرفتن اونجا و یا آبجو شمس خنک میخوردن و دوباره برمیگشتن سر کارشون. یادت دیسکوی کیج؟ تو عباس آباد بود، مهناز، آندره رو به گوچاره پهلوی، مدرسه ها که تعطیل می شدن، خارزمی، مرجان، هدف، رضا شاه، انوشیروان دادگر، دختر پسرا جمع می شدن اونجا به راندوو و غذا. ساندویچاش حرف نداشت. کافه قندادی بامداد بود و فرزین یزدی و ویبل تو وزرا. پیتزا پنتری بود تو خیابون ویلا که یه ایتالیایی توش ماندولین میزد. اما شبای تهران، آخ شبای تهران، اون شبا توی اون سالا تهران بود و کاباره هاش، میامی با گوگوش که الان شده هتل سیمرغ، محسی بود و هایده، کازبا بود و باکارا و رقص جمیله. اون شبا خوشنود هم بود، حاتم بود و شراب پاکدیس، کلاب هیلتون، دانسینگ شرایتون، تالار رودکی بود و کارگاه نمایش، تالار سنگلج و سالن 25 شهریور و تئاتر شهر قصه، میخک نقره‌ای بود و آلیس و بلا، رادیو دریا، جاده چالوس، نوشهر بود و متلقو، سالون نپتونش بود و صدای فریدون فروغی. و یک خاطره از که علی فرستاده، میگه دهه 60 بود در یک سمینار پزشکی، آخوندی هم دعوت شده بود. طبق برنامه پشت تریبون رفت و شروع کرد به سخنرانی. پس از خواندن چند آیه و حدیث گفت، این از خاطره‌ای است که از زبان دکتر محمود کویر گفته شده. میگه بعد آخونده چنین گفت، گفت اگر دو نوزاد از شیر یک مادر بخورند قطعاً چهره آنها شبیه یکدیگر خواهد شد. بعد از اون نوبت به سخنرانی دکتر جلال مجیبیان رسید. ایشان کلامش را این گونه آغاز کرد: خوزار گرامی، هنگامی که نوزاد بودم شیر مادرم کفاف سیر کردنم را نمیداد و مجبور شدند به من شیر بز بدهند. آیا اکنون شباهتی به بز دارم؟ پس از خنده طولانی و ممتد حضار، ایشان رو به آخوند حاضر در سمینار کرد و گفت، همونطور که ما پزشکان در کار دین و فقه و حلال و حرام دخالتی نمی کنیم، از شما هم خواهشمندیم به امور پزشکی و طبابت ورود ننمایید. مگه این چیزا تو کت اینا میره قربان؟ اما پایان بخش این قسمت هیئت تحریری هم این گفتار این نازنین آبادانی است. صدا از عراق جدا میشه، صدا همه هم در اومده. ما کار به خوب و به دقیق زیه ندارم، تو مسائل سیاسی هم دخالت نمی کنم. ما یه سوال دارم، اون موقع که برزیل داشت از آبادان جدا می شد شما کجا بودین؟ چرا صدا کسی در نیومد؟ ملت آبادان این حرف ما رو بیشتر درک می کنن. برزیل جزی از آبادانه، علیکی علیکی هم جدا شد، باید هم به آبادان برگرده. و پایان بخش این ایستگاه، موزیکی است به نام جنگ از ادوین استار. تا ایستگاه بعدی.
Listen to me.